سلام دوستای عزیز یعنی چادرها که سند و خیلی قیمت بوده فقط یک این میمانده این از پیش از قاطی پاتیش ده این مشتری ما امکان نیر باید از پیشم ببره این رقم چادرهای از چادرهای سند و یک این میمانده هر کس که شانس داشت این دفعه چادرها را کم ارزان تر آوردم چون که نه چادر این نقصی خیلی کلانی دریزش درازه کلانیش کلان نیست دیگهش قیمت مناسب تره فقط یک اینیشی کم قیمت است از بچه زورده صنعت و قاچاق قیمت بوده که این دفعه ارزان تر آوردم به خاطر که گفتم یک گاش دادم اینش خیلی خوب شه دوستای عزیز ایشم خیلی خوب رنگه خیلی خوب رنگه ایشم خیلی خوب رنگه دوستای عزیز نگفتنم نه یک مشتری های از اسرائیلیا بود 2000 مار بیانه دادک متاسفانه یک پیرن ما بلش کردم کوکشته اینال شمارش از پیشم حذفشته اگر می فیلم رو گوش کردی در ما والگیر شو که ما پیرون در تحویل اسکی بدیم خودش بیچاره گفت کالایم که کوک شد مار خبر کو که ما پیسهش بیدیم فقط 2000 مار بیانت ده یک جوره پیران شال کرده که گاجه میرم ده هنوز معلوم نشده ما شمارشی از پیش قاطی پاتیش ده حذفش ده نمیفهمم هرچی که اون رو استوخ کردم گفتم لباش کوکش ده داشتی زنگ دیم معلوم نشده این یا شکسته دوبره بعضی ها کسته باز مادرها کسته هم شوقیه این دی دوبره سرنه دو سه دنم زیر رقم بود این رقم سرنه بعضی ها یک بیره خوش نداره دوبره خوش داره دوستای عزیز یا که بود چادرهای گاج بوده دوستای عزیز این لباس سرخه بعضی ها کسی لباس سرخ زیاد دوست داره پنجابیه نه اگر این بیر ما جور کنم محمدی عجب خوشی میگه پیرون سرخ بپر بعد که سرخ اینجی رواج نیه مگر کسی که سرخ باشه میگه چیز خیلی میگه چون میگه او عاشق فلانه ببدر خیلی کتایی به بعضی ها میگه دیگه ما قدر ترس سرخ خوش نداره رنگ جگری خوش دارم اینی ایزارشه اینی کسته آستینشه شایش خیلی خوبش کرد که دقیق بگن محمدی شای بلند میه خوش رقم شیشه کردن خیلی مغزش شاشنده اینی کسته چادر شه هر کس که خوش کرد فقط از یوتیوب اسکرین شات کن که اینی ما خوش کن کوشش کن هر کس که دلباطی نفته دیگه بعضیش میزنگ میزنین خوش میزنین دیگه مورین دیگه هزار سر از ما خبری قار میشن که چیکار دیده خانه زیر کجا بدلی دوستای عزیز اینی بیچاره سودایی نمیشه باش مشکلی تایی بله 12 ساله پیرانی پنجابی خیلی مقبول شالش خیلی خوب شه اینی دانی استین شه متاسفانه فقط دانی هزارش کوگنیه بخاطر ارزان هم است زیاد چین این پیدامون شه اینی چه کوگ هر کس کارش بود خبر کن ما بلش میجون اینی را دو نفر خوشم کده تبال درکش معلوم نشده دیگه مال چینم دیگه اینی کسته هم شالش خیلی تریک خیلی خوب شه این کسته پنجابیه ولی آدمانی کلان ساله قد چقدر از ما باشد اینی پایدامون شه اینی کسته هزار شه از سینش هم این مدل کوگه دوستای عزیز اینی کسته کمربندی انزی خانه پرپلاوه اینه خیلی کوکش خوب شه یا قیمتایش ارزانه از خانه 20 22 23 هزار اینیه دیگه که اینیه سر استین شه چادر مدرخه اینی کسته دانه هزار شه اینی کسته نام خدا هموت چادر کوک دمی کوگم زی نه یعنی کوگازی میارزه چادرش تکمیل کوگه همین طرفش کوگه همین طرفش کوگه اینی چیشه هستینی دیگهش من پیرونی بانده قاد فقط دو جوری زیاد کم قیمت بایست دیگه اشتخانه پایین تر است 30,000 خیلی پایین اینی کسته یخنشیه
دوستای عزیز. اینی کسته کمربند شه دوستای عزیز. اینی کسته دا نیزار شه دوستا، دا نیزار شه. اینی کسته آستین شه، ارزان زیاد قیمت نی نظر دا کوک شه. تقریبا یارم ما این بار لیلام کدم. خود چی نکدم خود خونده شی، ما که واقع زیاد ندارم. چیز که پیرم شه. دوستای عزیز یک کسته یخن شه، یک کسته کمربند شه. یک کسته این کوگای سابقه یا از سابق من در چادرش هم هست. چادرش هم کوگه باز یک چادرش خوشه. این کسته پیرن شه، این کوکو کوگه. اگه خوش کد یا قیمتایش مناسبه، زیاد قیمت نیه. چون که تقریبا یاره لیلام علی لیلام کده. نظر دا کوک خو ارزانه. اینی کسته ایزاش. اینی کسته 50 دوستای عزیز اینی کسته 50 اینی کسته سرای استین شه. این تقریبا لیلام شده. اینی کسته چادر شه. نه چادر شه نیه، ایزار شه نیه. دوستای عزیز بعضی زیادتر این رنگ شیعی خوش داره یا قیمت چی از 20 پایین تره، ارزانه، خیلی مناسبه، خوب شه. باز ارک نمایش که عیب داشت دیگه داشته یا واتساپ در ما زنگ دین شما هر رقمش خوش نید چون که شما دورین نمیفهمید. باز ما عیبایش مگیم قنقشم که نیست قم عیب داره این نیست قم نداره. هیچ وقت ما مال تعریف نم بخاطر که ما بله لباسای که شما میخرین شاق باخونین پیسیش دکاندار شاق باخونه ما هیچ وقت تبریخ نمورو. این هزارش یا در دوربین همه چیز مقبول معلوم میشه. من فقط دیده گفته بود لیلام کنم من بردم این لیلام کدم باز عیبایش دادیست از ما دیگه که ما عیبش بگیرم. اینی کسته هزار شه بخیالم. نیش کسته آستین شه. نیش چیز خلشه بابا. اینیش چادر شه. اینیش کسته یخن شه. اینی کسته پای پیرون شه. چیز کم پای پیرون کنه. خب پای پیرون نیه. نیه شه هزاره. قرد خورده بخنش تقریبا نیت کوکو کنه. یک کسته یخن شه. یک کسته دیگهش کمربند شه. اینی کسته سر آستین شه. اینی کسته پای پیرن شه. هیچ خم کوگه. اینی کسته نیاش چادر داره نیاش کسته چادر شه. ارزانه زیاد قیمت نیه نظر دا کوک خیلی ارزانه ها یا تقریبا لیلام علی لیلام شده. اینی کسته ایزار شه. دیگه فقط اینی جک پیرن خوب منده. نفر خیلی زیاد خوش کرد. سر از اون میره قیمتش کم ارزان تر کدوم ما سر خوندهش مختلف قیمتی بوگی مگه در ما قیمت تمام میشه کسیم دمی فایده نخر توک دیگه مجبور توک نی دیگه سودا کو پیسه نخت که بر از افغانستان این دفعه فایده یک بر دو بخور. این یخن شه دوستا. این یخن شه. اینی کسته کمربند شه. یخنش نگرفتادی؟ کمربند شه. دوستای عزیز اینی کسته آستین شه. واقعا میارزه دیگه. اگر ما یک لگرفی بیدیم ما کوکنن. این کسته پای دامون شه. پای دامونش پاس بشه میتر کوک یعنی نمیتر کوک. ما درست کنم. خود کنشم فکر کن سایه. خیلی کوک داره. نه یه هزار شه. هزار شه. اینی دیگه هستین شه. اینی متر کوکم داره. یوش خلاص دمید خبر.
اینی یک بار پیرون شه ایزاش همون متو جبل کوگه بیننده های عزیز اینی پیرون شه اینی یک بار پیرون دیگه شه اینی قدر کوگه اینی کمربند از دیگه شه بیگه مالی خانش پای خان زیر گرده خیر اینی یه خان از گرد خورده اینیم کسر قیمت مناسب تر خیلی خوب شکوگه پاس بشه این کسر از سین شه این کسر ایزار شه که پای پیرویه یه پای پیرویه اینیش کسر ایزار شه یه خان از اینجا گرد خورده منم فهمده جوشت شاید قد از این بشت تقریبا یارمون لیلام کدی ارکس کارشه فقط اسکرین شات کن باز ما ایبایش مرا ما میگیرم از اینجی چون که شما اینال رنگاش خوش منین مدلاش خوش نین خوبی بچه در شما زیادتر معلوم نمیشه ما او کار ننم که شما رو فقط دم پیسش مس پیشم بگیرم مال خراب سر تعریف کنم هیچ وقت او کار ننم ما گیای خوب درشم نین همون چیز که شما همون درشم میرسه کما خوشحال نشین دو برابر خوشحال شین کستا یخن شه یام لیلا مشته کستا کمربند شه ما ایبایش مگیم هر که ماش ایبش مگیم ما دخسه ازوش نیم که کاندار دیگش باد میشه شما دیگشم باد میشه یک کستا این پیرن شه دامن شه کستا سر از سین شه این چادر هم داره بخیانم این کستا چادر هم داره نظر در کوخو دستان آرزانه چادر شه نمیکنم گیزار شه ایزار شه چادر نداری سودا یک دینه دیگر اون بیگاه که زد و چی بود چون قیمت های زیاد ثابته دوستا امور که در یوتیوب که اولین بار گفتم که نوینی مزاره نوینی مزار کلدار اون میگه فقط امایش که ازیلی خیلی قدر کوگه کم قیمت است همهش ازیل ده کچتر بود پیش مزاول نشان بیدیم یعنی ایش کس یک نفر گفت اگر نه اینیا دیسکوگی این میرم در نوینی مزار میدی ها اینی بله تخت خواب شه اینیش کستا بالیش شه اینی کستا بله بیرون شه کی شلطه قنداق پیجم داره او طرف قدر میمرد میخوفی که مره اونوش بیخن چی بیدی اونو سفیدارم بیدی اونو مار بیخن چی پرتاکو سایه او سفید اورم پرتاکو بکر مستای عزیز اینی کستا سدی اینی کستا از شلطه قنداق پیچه اینی قنداق پیچه قیمت امزی که دیستوخ دستم فقط نیایش که اینوینی مزاره زیاد نکدم ما نمیفهمم چی خاطر اون که گفته ما میتونیم کنال بگیم بید 1000 روپیه 2000 نری اون قیمت که گفته اون میه بنده های عزیز این کس از این رنگ صنعت رنگ گلابی میشه دادم گلابی سوداش از این رنگ ترتر هم است روشن‌تر هم است یعنی دبل کوچیه دوستای عزیز اینی کس تا بالیش دزیه بلی کوچ یعنی کستا بلده بیرونه همهش ناماده قد کلیت ملی قد همهش یعنی کستا تاکی ازیشه یعنی کستا قنداق پیچه کوگسته میانیه هسته کوگه یعنی کستا وردی میشه دوستای عزیز این قیمت چنوینی مزاره قیمت زیاد ثابت ما نه زیاد میتونم نه کم میتونم بعضی هم گارزان کنم نمیتونم چون کس خودم نیه اونو دیسته اخرم که نوینی مزار بایکتم مامور نوینی مزار گفتم نمیتونم ما با خونت روم دیگه دوستای عزیز اینی خیلی مقبول خیلی خوب شی یک دانه صنعت فقط فقط بگذیک تا سایش کچتر بود از باج از یک قیمت ترم بود ایش ما نمیفهم گفته در لیست هر کس کارش بود زنگ دین باز ما قیمتش در لیست کتابچه تاخنم باز اینی بلده تخت خواب شه اینی کس بالیش تازی شه یک دانه دیگه هم داشت محمدی هست اچست نه اینی کس بالیش تازی شه اینی کستا اینیش کستا بلده بیرونه اینیش بالیش تزیه دستایز قد همه چیز خیلی اینیش کستا
قنداق پیچه این قنداق پیچه اردیمیش هست دیگه یال کچ خورده اردیمیش دوستای عزیز اینیش هم دست دخته ایش هم دقت بگی از برج از واق داده نظرم شاید سر به سر باشد شاید آرزو باشد خب از برج از واق داده بخیال مارزان تره اینه دوستای عزیز رنگ سفید چی خامک دوزی دست دخته گل دوزی نیه دوستا دقت بگی کم بوده کمی خاطر آرزویه نه تکمیله اون طرف هسته خیره یالی اینی کس تا بالیش درزیه نه نیش هستی بخیر ارزان کس ما نمیفهمم که یا ناقص ارزانه که چی بلایه فقط یک بلده کوچ داره نه اینی کس قنداق پیچ اینی اردمای بیخنجی دوستای عزیز از یه خنای خورد ریزه خیلی قدر سودا بدی سر ازم از یه هر رنگ شه اینه اونوش یک پلاستیک دیگه مثلا خیره هر کس تا کارش بود از یه خنا خیلی زیاد داره رنگش داره هر مدلش داره یعنی کس تا بلده سایز کلانه دودنه یا تقریبا یا سوداشته اگر تا کارش بود نه خبر که ما بلدشم آمادن دوستای عزیز اینی خوب یخنی گرافی خیلی خوب شی خیلی مقبول یعنی یادوش کس از دیسنه از دیس شیا این یادوش کس از پاچه شیا اینی کس از دامون شیا بنده های عزیز هر کس که دوست داشت ما قنقه یک از یک دن از رفیقای ما قنقش مشورک به ما شاید اینی یخن قد دو سرستینش سوداش نه اگر هر کس کارش بود تکمیلم سودانم فقط یخن و سرستینش هم سودانم فقط از برج دیگه یخناک دایر یا 500-1000 بالتر بودم چون که یار دوش ناقص میشه دیگه کوشش کن اگر کس که دوست داشت تکمیل ما سودانم تکمیل خوبه اگر احیانا قد از دوست گفت ما مشتری از زیادتر یخن و سرستی ده کارشیه اگر یخن تانا ده کارشم بود سرستی سودانم از نرخ روز 1000 کده یا 500 نظر به مشتری ما قیمت تر سودانم چون کس خودم نیه یعنی یار دو سر از مو تاوم میشه دیگه دوستای عزیز بلده یک نفر خیلی سلیقش بالا نامش نمیدونم خیلی سلیقش بالا دیگه یاد من دو سلام میدیم دیگه ما او کارم ده پیش کم دیم یه بلده دوست چیه بلده خواهش نمیفهمون دیگه یه بلدهش انتخاب کدام خیلی خوب میگه از دیگه شوقتر باشد اگر دکات نیر ما دیگه که سودانو بلده است دیگه آماده میشه این کسا اگر نه خیلی خوب شد قدر گشته از کمیاف پیدا میشه دوستای عزیز اینی است از پنجابیه یا قیمت های زیاد ثابت بود دیگه 15000 کلدار بوده نه گیر چی را 15000 میداده پنجابیش دید نمیده که چند میده قیمت های زیاد ثابت ارزانه ایش کستم پنجابیه بوده نمیده پنجابیش از برچه گربامونش که ارزانتره از زیاد میفته نمیخوام که چند دید این از بود خیلی قدر جور کدی خیلی میده خیلی خوبش بود این کسته گوله از این خیلی قدر بنده بیشتر گرفت جور کدی قیمت از این ثابت 15000 کلداره 15000 کلداره این پای دامونشی سرستینشی دانی ازاش هم هسته یخنش هم هسته یا 15000 میدی یا از مالی که اینه 20-25 نبود فقط این 3-4 نمونده این یخنشی هم این از دانه این خیلی برتوکو بخور این برتوکو بکن کوگا و این یاد یخنش ده امو لیلامش تا سمت و 15000 میدی دانه استینش هم هست هسته رسته اینجا هیچ دانه استینش هم هست این ایران 15000 کلدار میدی خدر کوگ از بجزو دوستای عزیز اینی سودام شدم قبل خوندهش اولگیر نشدم کوشش کو اول بگر از مو که یخن ترمو سودا نکنی اینی کسته از باج از زیاد رئیس خود نیه این کسته از باج زود ده 1000-2000 رو نه قیمت تره کوکشم کوک خوب شه از این کاستا ده از سر استین خب قد دان پیشه خدا نستین خیخن شه خونده ازی اولگیر شونه اگر نه سودان و ما ده فرق نه ندار با تو دیگه اینی کسته پنجابی بنده های عزیز از 14000 کده از 15000 کده یا بخیال کم چند مدر نمونده ارزانتره پنجابیه ریشکک میشکک نیه اگر ریشکک داشتش ما خودم سر ما برگیجیم
دوستای عزیز اینیام کسته گولا اینیام کسته 15,000 خیلی میده خیلی خوب شید همهش دانستی و دان پاچه همهش زینا خانه 15,000 کلدار میگه کسکود میگه منم همون در چند بایک در خیلی تعریف ندارم خیلی ریشکه میگه من بخیر قدید پای دامون شقه کل خیلی دیر نمده 12,000 بایک داد که چند هزار بایک داد چی خاطری رازو بایک داد اینی کسته بلده نینویا ما ای دیاد نمده که چنده این قکل خیلی سرچپا گرفتم ریشکک میشکک نیه در با کوگ از مو فقط اینی نازود ریشکک بلده جار کنشته دوستای عزیز این کسته خسته هستیم خب همه چیز تکمیل احتمال بده دیاد نمده چون که من خیلی قدر سوداتی آرزان سوداتی دوستای عزیز اینی که بود دو دنه جورایی بود دو دنه از تختون 2 ساله 3 ساله جورایی بود دو دنه ازی بود وارسش سوداش فقط یک علمیش من در اکسش کرد بگیم اینی کس قصه هستیم قد پای دامون قد همه چیز تکمیل عکس کاش بود اول کش خیلی زرزه اینی اش کس پای دامون نزید این خلاص بشه اینی نامانده و یخنی دیگر که واقعا ما بلیش خوش بود الو علیده یا علیده سر از اون به واقعا زنگ میزنیم تصویری زنگ به هر کمش کنید خواب کد ما بلیز آمدن چون که پیسه زو کشته